سلام دوستان، من مهدی هستم از کانال یوتیوب میکسورس. امروز میخوام یه آموزش خفن در زمینه تولید ویدیو و فیلم بهتون یاد بدم که خیلی خیلی به دردتون میخوره. اگر بخوام یه مثالی از این موضوع آموزش بهتون بزنم، در واقع اطراف من رو نگاه کنید. در واقع هیچ کدوم از اینها واقعی نیستن و ساخته شده با هوش مصنوعی هستن و با این آموزش میتونید اطراف خودتون رو شخصی سازی کنید و به هر جور که دلتون میخواد تغییر بدید. امیدوارم که از این آموزش خوشتون بیاد. حتما کانالمون رو سابسکرایب کنین و این ویدیو هم اگر خوشتون اومد لایک کنین. زنگوله رو هم بزنین از آپدیت ویدیوهایی که در آینده در کانال گذاشته میشه با خبر بشین. ممنونم. بریم سراغ آموزش. خب دوستان، اول از همه ما برای این آموزش به 2 نرم افزار نیاز داریم که یکیش کپکات هست که اکثرتون میشناسین، برای ادیت ویدیو استفاده میشه، و نرم افزار و هوش مصنوعی بعدی نرم افزار هایپیک هست که برای ادیت تصویر استفاده میشه که فیلم کامل و آموزشش رو قبلا در کانال یوتیوبمون قرار دادم. این بالا لینکش رو براتون میذارم که میتونین حالا نسخه بهینه و کاملشون رو هر دو رو از کانال تلگراممون دانلود و نصبش کنین. در مرحله اول از خودتون یه دونه ویدیو تهیه کنین. اصلا مهم نیست که بک‌گراندتون سفید باشه، تک رنگ باشه، سبز باشه و هر چیزی میتونه موضوع. مهم نیست که بک‌گراندتون چی باشه. فقط سعی کنین خودتون رو در مرکز صفحه قرار بدین تا کارتون خیلی بهتر و جذابتر در بیاد. بعد از اینکه از خودتون ویدیو گرفتین، در یک قسمت استاپ کنین و از خودتون یه دونه اسکرین شات تهیه کنین. و بعد این اسکرین شات رو ببرین و وارد نرم افزار هایپیک کنین. بعد از اینکه وارد هایپیک کردینش، از قسمت پایین روی ادجاست کلیک کنین و روی کراپ کلیک کنین و قسمت‌های مشکی که توی اسکرین شات افتاده رو برش بدین و حذفش کنین. و بعد از اینکه این کار رو کردین، باز دوباره روی کراپ بزنین، از قسمت پایین روی AI Expand کلیک کنین و بعد از این روی این قسمت کلیک کنین و اندازه‌ای که میخواین ویدیوتون منظور پخش بشه رو انتخاب کنین. من ترجیحاً روی 4:3 میذارم. و بعد عکستون رو بزرگ کنین و در قسمت مرکزی یا هر جایی که دلتون خواست قرار بدین. در قسمت پایین بنویسین که چه چیزی میخواین توی منظور ویدیوتون منظور دیده بشه. به عنوان مثال من می نویسم اتاقی زیبا با کتابخانه‌ای آبی رنگ و گلدان‌های زیبا و مبل حالا چرمی. هر چیزی میتونید بنویسید و بعد به جنریت کلیک کنید و منتظر باشین تا تصویرتون ساخته بشه. و از پایین هر کدوم که دلتون خواست رو سیو کنید. حالا من اینو انتخاب میکنم و سیوش کنید. بعد این عکسی که ساختیم رو ببریم و وارد کپکات کنیم. بعد از اینکه وارد کپکات کردیم، بعد از قسمت پایین توی کپکات روی اوورلایر کلیک کنید و ویدیویی که از خودتون گرفتین رو این بار وارد کپکات کنید. بعد از اینکه ویدیو رو وارد کپکات کردین، اندازش رو با تصویری که منظور گرفتین هماهنگ کنید. و تمام. الان توی کپکات یک مقدارم تصویری که گرفتین رو با فیلمتون هماهنگ کنین و میتونین توی کپکات حالا بهش افکت بدین و نورپردازیش رو درست کنین و خیلی خیلی کارهای دیگه که میتونین توی کپکات براش انجام بدین. با این کار میتونین هر چیزی که دلتون خواست توی منظور ویدیوهاتون ایجاد کنین و اطرافتون رو خیلی راحت عوض کنین. خب امیدوارم که از این ویدیو آموزشی خوشتون اومده باشه.
حتما نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسین. هر ویدیوی آموزشی که دلتون میخواد یا در مورد هوش مصنوعی میخواین منظور بذارم، اونا رو هم بهم بگین. نظراتتون خیلی برام مهمه. خیلی ممنون میشم که کانالمون رو سابسکرایب کنین و این ویدیو رو هم حتما لایک کنین اگه خوشتون اومد و زنگوله رو هم حتما بزنین از ویدیوهایی که در آینده در کانال قرار گرفته میشه با خبر باشین. ممنونم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.